حاله بگو دیگه چی شده؟ همش گریه میکنی. آخه بگو دست چی شده دختر جون؟ از بچگی همش زخمی میشد. حواست کجا بود دختر؟ مامان ها اینو بگیریم. بابا یه این زنگ زده، حتما باز فریبتون میده با اون حرفای صدمن یغازش. اما لطف کنین و حتما و واضح اینو بهش بگین که یا اینو برداره ببره یا اگه میخواد شوهرش بده پس مخارجشو بده. نفیس دیگه. آره حرف زدیم بعد گوشی رو بفرستین. آی تو یادته که آخرین بار کی با مامانی صحبت کردی؟ بعد این همه مدت بهم زنگ زدی پسر با داداشت هر کاری میکنی بکن، اما با مامانت حق همچین کاری نداری. لطفا من که واسه تون پول میفرستم دیگه. آره ببین دهن منو باز نکن نفیس. مامان یه خورده صبر کن بعدش گوشیو بهت میدم. ها این بار با بهونه و توجیهات نمیتونی که دیگه رسول قانع کنی. الان اون بدجور منتظره. نه مامان من واسه تون پول میفرستم. آره میفرستی، اما سهم من چی میشه؟ من سهممو جداگونه میخوام. بدین من حرف بزنم لطفا. وای سب کن دخترم. کی داره سر و صدا میکنه؟ خب دخترت دیگه کیه؟ دلتنگت شده میخواد باهات حرف بزنه صداتو بشنوه. در ضمن چرا نخواد؟ اصلا تو یادته که آخرین بار کی با دخترت حرف زدی؟ بیا باهاش حرف بزن. بابا الو جانم، داشتم در مورد تو حرف میزدم. بگو چی میخوای بگی؟ من حالم، منو ببر پیش خودت لطفاً. چی؟ داری مثل بچه ها حرف میزنی؟ دخترم من 1000 تا دردسر دارم، تو هم بهش اضافه نشو دیگه. زن من رو که ول کن، حتی بچه هم تو رو قبول نمیکنه. پس شما برام تنها خونه بگیرین، فقط نزدیکتون باشم. تنها؟ تو چطور میتونی تنها بمونی؟ اما درباره ازدواجت کاملا تصمیم درستی گرفته. تازه تو نمیتونی خودتو با اینجا وفق بدی. ولی بابا من میخوام درس بخونم. لطفاً ببین وقتمو تلف نکن. خب گوشیو بده مامان بزرگ. ولی بابا به حرفم گوش بدی. نه خیر، تو حرف منو گوش کن. تو بچه یه درس خونی هم نیستی. من همه چی رو میدونم. ببین دخترم من تو شرایطی نیستم که تو رو قبول کنم. حرفاتو زدی؟ من همه چی رو میدونم تا نصف شب فیلم میبینی. هیچ وقتم نتونستی شاگرد اول بشی، همیشه ناکام موندی، نالایق، احمق. دختر اگه درساتو درست میخوندی مجبور نمیشدم از بقیه حرف بشنوم. عموزاده هاتو دیدی؟ چقدر همشون موفقن؟ بهت گفته بودم اینو پاک کن. ولی من امتحان دارم سنم. و عموت که فردا سبزی نخوره و از من امتحان میگیره چی؟ یالا پاشو. آدم درسخون مثل تو نیست. این کتابا رو ببند. اینو درست بشور، خوردش کن و توی یخچال بذار، بقیهش با من. قشنگ خوردش میکنی ها. من اصلا نمیدونستم تو انقدر به حمزه علاقه پیدا کردی. نه سمین، به هیچ وجه. نه من کور نیستم، همه چی رو میبینم. اشکات، گریه هاتی. نه سمین، این اشکا به خاطر بابامه. من قسم میخورم که من در مورد حمزه توی خوابم فکر نکردم. نبایدم فکر کنی. بابام بزرگ و عمو هستن دیگه، اونا به همه چی فکر کردن، الانم عملیش میکنن. من اصلا از تو همچین انتظاری نداشتم. هاره نه سمین، من چطور بهت اطمینان بدم که هیچ علاقه‌ای به حمزه ندارم. هیچ علاقه‌ای ندارم. من که چی؟ تو چی؟ من کس دیگه ای رو دوست دارم. چی؟
خب بگو ببینم، اون جذابه؟ خوشتیپه؟ آره نه نمیدونم، هیچ وقت با دقت ندیدمش. پس بهش بگو خانواده‌ش رو بفرسته. نه نمیتونه بفرست. چرا؟ آها، حتما از این میترسی اگه کسی بفهمه که تو کسی رو انتخاب کردی مشکلی برات پیش بیاد. آره نه، منظورم اینه که من فکر میکنم باید با شفق حرف بزنم و اونا اینطور نشون بدن که انگار شفق منو انتخاب کرده تا زنده داشتش بشم. تو خیلی زرنگی. چرا رازتو به هم گفتی؟ تو خیلی خوبی سمین. از بین بردن این سوء تفاهم خیلی مهم بود. تو ناراحت بودی و من نمیتونستم ناراحت ببینمت. قسم میخورم من در مورد حمزه اصلا فکرم نکردم، باور کن. خب از من چی میخواد؟ زنمو از تو حرف شنوی داره. تو فقط یه کاری کن از این تصمیم منصرف بشه. چطور؟ من به اون در مورد اون پسر که اسمشم نمیدونم حالا هر چی که هست بگم بهش؟ نه در مورد اون که به هیچ کی نباید چیزی بگی. پس چی؟ این باز اومده ور دلت نشسته. دیگه از زمین چی میخوای؟ همه چیو که به دست آوردی دیگه. نه دخترم دیگه چقدر میخوای به خاطرش ضرر ببینی؟ نه خیر ماما، موضوع کلن یه چیز دیگه است، چیزی که ما فکر میکردیم نبود. چه نقشه‌ای میکشیدی؟ هیچ نقشه‌ای. یه ذره از حرفاتو شنیدم اما درست نفهمیدم. در ضمن با من که هیچ وقت اینطور دوستانه ننشستی. من یه ایده برات دارم. دوتاتون با داداشم ازدواج کنید. دوتاتون که خیلی با هم کنار میاین، هوای خیلی خوبی برای هم دیگه میشین، مگه نه؟ چی داری میگی رومی؟ الان میگم اگه همچین قصدی هم داری بهتره اونو از سرت بیرون کنی، چون ازت متنفرم. تو که هیچ وقت ازم چیزی رو پنهون نمی کردی سمین، پس الان چت شده؟ حتی نمیتونی درست دروغم بگی. اون دشمن خوشبختی توه، فراموش کردی؟ که چطور برای حمزه گریه میکرد؟ اما تو هنوزم باش همدردی میکنی؟ نه مامان، اصلا اینطوری نیست. پس چطوریه؟ به من بگو. اون یکی دیگر رو دوست داره. چی؟ کسی دیگه ای رو دوست داره؟ بگو، دوباره تکرارش کن. کیو دوست داره؟ آبجی. مامان تو ساکت شو. سمین. ها نمیدونم چرا من حماقت کردم، عاشق شدم. عاشقی کاره آدمای شجاعه، نه؟ کسی که میتونه جلوی همه عشقش رو اعلام کنه و براش مبارزه کنه. خرم راست میگفت. اون واقعا بابای منه، چون بابا اینطوری نیستن. مگه؟ همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.